چهارم، به آگاهی و سرور ابدی. ابدیت آگاهی، ابدیت سرور. دست باوری دیگر و آنانی که دوست می‌دارند و آنانی که دوست نمی‌دارند. Thank you.
مبهوت مانده است. خیره باقی مانده است. چند قطره اشک بر گونه اش می چکد. چند قطره اشک بر دست‌هایش می ریزد. چشم فرو بسته است، همچنان خاموش است. چه چیزی او را به تعویق می اندازد؟ زندگی یا مرگ؟
تازه می کشند. دست بر روی دست می گذارند و به تاریکی می نگرند. اگرچه صبح در راه است، اگرچه سپیده صبح را می‌بینم. او از حظ بودنش بر خود می بالد. بر ما چه گذشته است که اینگونه غمگین، اینگونه افسرده هستیم؟
می سپارد خود را، پیشتر از آن که دیگران به خاک بسپارند او را. نه، هیچ نمی خواست عشق به زندگی را با مردن خیش در ذهن آنان، در ذهن همگان اینگونه تیره، اینگونه تار بسازد. شبی که ظلمت از هر سوی او را به خود می خواند، صبح روشنی را به شعر خود می برد.
نشیند. پرندهی تولد می‌یابد. پرندهی می‌میرد. وسعت حقیقت، حضور حدس و گمان. اندوه ابلهانه است. اگر در این میان قصه می خورد، thank you.
و او خود را به رودخانه می سپارد. آنچه باقی می ماند تنها لحظه ایست که او را می یابند. هستی شتاب گویایی دارد، به لحظه خود نگاه می کند. نه، هرگز به خود نگاه نمی کند. Thank you.
اکنون به زمان حال تعلق دارد. اگرچه آن را به غارت می‌برند، اگرچه انسان را به آن زبون می‌سازند. وجد و پرشور ما تو مبهوت هستی، بازی حیات، آگاهی و سرور، تقدیر مقدر، سرنوشت منظور. Thank you.
کسی ندید و نگفت که بر سر ما چه گذشت، تا بگوید تو را از این حکایت تلخ. به جز سکوت چه باید می کردن؟ دست زمانه بود که زبان ایشان را بست. گفت عشق اگرچه همه این است که ما میگوییم، اما همه نه این است که شما میشنوید.
نوازنده دلداده، عاشق شیدا. سروده پنهان، آواز خواندن بیقرار. آسمان و آفاق، سماع عاشقان، تصور عشق، صورت معشوق، صورت او، صورت آن. میگوید به شیون و فغان، حکایت تلخ خود را در این میان. هیچ کس سخن نگفت وقتی که بردند او را، بر نگلداندن به او حتی صورت و
تصویر او را. پیوسته تکرار میکرد، تو اگر خاموش بگذری چه کسی بر زبان بیاورد، چه کسی از آن بگوید. Thank you.
هرچه بود همه این بود، بیش از این نبود.
وگرنه مرگ است، مرگ سیاه که از سیاهی بیرون آمد، رفت دوباره به آن ظلمت سیاه. Thank you.